الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وإمام الموحدين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران و خواهران موحدان، بارك الله فيكم. این حلقه چهارم از آموزش اعتقادی ابو سفیان الثوری هست. تولد شده 94 هجری و وفات کرده 61 هجری، یکی از بزرگترین امامان سلف. ما درس حلقه گذشته مقدمه حیات فعالیت امام و بعد از این بارک الله فیکم قسم از کتاب را در باب کلام الله در باب ایمان بیان کردیم. حالا باشد باقی مانده کتاب را به شما مطالعه و شرح میدیم به طرز اختصار. سفیان الثوری گفتند، شعیب ابن حرب شاگرد سفیان الثوری یک از علمای سلف گفتند که فقلت له، من به سفیان الثوری فرمودم که یا ابو عبدالله و ما موافقت السنه، موافقت کردن به سنت چیست در ایمان؟ در باب ایمان موافقت به سنت چیست؟ زیرا که سفیان الثوری گفتند که ایمان این قول است، عمل است، زیاد می شود، کم می شود، نیت است و موافقت به سنت است. سفیان الثوری گفتند که موافقت کردن به سنت این از همه پیش دانستن ابوبکر و عمر رضی الله عنهم است. پس این دلالت میکرد که یکی از مسائل اصولی، یکی از مسائل عقیدوی، منهج اصولی منهج اهل سنت و الجماعت، اصولی منهج اهل سنت و الجماعت همین است که ما باید بدانیم که صحابگان چی مرتبه دارند، زیرا که این یکی از مسائل اصول منهج اهل سنت است. یگان کتاب سلفی را پیدا نمیکنیم مگر اینکه در این باب صحبت کردند، زیرا که این هم در همین بابی صحابه رضی الله عنهم هم اهل بدعت به وجود آمدند. اولا صحابه کیست؟ صحابه من را النبی صلی الله علیه و سلم و آمن به و مات علی ایمانه. هر کسی که رسول الله را دید، شرط اول. دوما ایمان آورد و با همین ایمان وفات کرد، انمین را صحابه گفته میشد. کسی که در وقت زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم باشد اما رسول الله را ندیده باشد، ایمان به رسول الله آورده باشد، هم این صحابه گفته نمیشد. شرط صحابه دیدن رسول الله است، ایمان آوردن است و شرط صحابه به ایمان وفات کردن است. یک کسی صحابه رو، یک کسی پیامبر رو در حالت کافر بودنش دید، به پیامبر ایمان نآورد، پیامبر وفات کردن، بعد از وفات پیامبر ایمان آورد، این صحابه گفته نمیشود اگرچه پیامبر رو دیده بود، زیرا که پیامبر رو دیده باشد هم ایمان نآورده بود. صحابه رو فهمیده سه شرط دارد: ببیند، ایمان بیاورد و به ایمان بمیرد. سوال به وجود میآید که اگر یک نفر پیامبر رو دید، ایمان آورد و مرتد شد، گشته از ایمانش گشت و بعد از این با گشته توبه کرد، آیا این رو ما صحابه میگیم یا نمیگیم؟ بله، علما میگن که صحابه میگیم. کسی که ایمان آورد، پیامبر رو دید، ایمان آورد، صحابه بود و بالاخره به فتنه گرفتار شد، بریده واقع شد، لیکن بعد از این با توبه کرد، این رو حکم صحابه رو در جاش میگذارند. خیلی که این واقعا یک چند بار شده بود. پس این بود صحابه. صحابه کسانی هستند که الله سبحانه و تعالی اونها را خودش تزکیه داده است. میگوید السابقون الاولون، سابقون، از همه پیش آمده ها، از همه پیش ایمان آورده ها، الاولون، اولی این امت، من المهاجرین، از مهاجرهایی که از مکه به مدینه آمدند، والانصار، کسایی که انصاری هستند، اهل مدینه انصار، نصرت دهندگان دین و مهاجرین، والذین اتبعوهم، آنهایی که به همین انصار مهاجر پیروی کردند و به پیامبر ایمان آوردند، رضی الله عنهم و رضوا عنه، الله از اینها راضی شده است، اینها هم از الله راضی شدند، الله راضی شده است. این تزکیه به هیچ کسی بجز صحابگان نیست، این چنین خبر به هیچ کسی بجز صحابگان نیست. الله میگه فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، اگر ایمان بیاورید به مانندی که صحابگان ایمان آوردن، هدایت میشید. اگر دین را به مانند صحابگان فهمیدید، ایمان را به مانند صحابگان فهمیدید، عمل و اعتقادتون به مانند صحابگان، هدایت میشید. همین صحابگان هستند رضی الله عنهم. پس
موافقت سنت همان وقت ایمان تو ایمان است که بعد از پیامبر بگوی که ابوبکر صدیق رضی الله عنه صاحب رسول الله، همراه رسول الله بودند، صاحب رسول الله در غار، صاحب رسول الله در هجرت و کسی که پیامبر امامش گذاشتند، کسی که پیامبر گفتند ابوبکر و عمر و عثمان بعد از من ولی الامر است. حدیث صحیح است. انا همین انسان بعد از پیامبر افضل ترین این امت، بهترین این امت، عالم ترین این امت همین ابوبکر است. هر کسی که یگان نفر از صحابه ها را از ابوبکر صدیق افضل دانست، دانید که این گمراه است. خواه عمر را، خواه عثمان را، خواه علی را رضی الله عنهم، از ابوبکر رضی الله عنه اگر پیش گرفت، دانید که این گمراه است. ابن تیمیه رحمه الله در کتاب عقیدة الواسطه میگن هر کسی که علی را از عثمان پیش گیرد، من قدمه میگن، کسی که مقدم داند علی را از عثمان، علی را از عثمان درجهش رو بالا داند، اول میگن این گمراه تر است از خری خانش، از خرم گمراه تر است. چی رسد از ابوبکر صدیق؟ در باب صحابه رافضه ها، شیعه های اول شیعه های حضرت علی شدند و رفتند رافضه شدند. کسایی که رافضه ها، کسایی که نه فقط علی را افضل از ابوبکر میدانند، ابوبکر را اعوذ بالله مرتد میگن، عمر را مرتد میگن، عثمان را مرتد میگن، کافر میگن، منافق میگن، جیب تو طاغوت میگن، طاغوت میگن. اما با کسانی هستند که میگن که نه این رافضه ها برادری ما است. رافضه ها هم عالمیش، هم زنیش، هم مردش، هم بزرگش، هم خردش، عامیش، همیش کفار مشرکین است. اولا اینا کفار اصلی هستند والله اعلم در اساس قول راجح، زیرا که فرزند کافر توارد میشد. بالاخره این است عقیده اهل سنت و الجماعت. تو باید اول ابوبکر صدیق را افضل ترین این امت بگویی، بعد از این عمر بن الفاروق را افضل ترین این امت بگویی. عمر بن الخطاب رضی الله عنه خودشون میگن که ابوبکر صدیق از من افضل است، تو بهتر است. یگان عمل رو نکردم مگر این که ابوبکر صدیق همون عمل رو از من بهتر کرد. عمر میگن که یک روز من نیت کردم که پیش از ابوبکر مال زیادم رو صدقه میکنم، نصف مالم رو به مسجد آوردم، به پیامبر خواستم که بدهم. پیش از ابوبکر تیز زود آمدم که دیدم که ابوبکر همه این مالش رو آورده است، به پیامبر داده است. پیامبر به ابوبکر گفتند که ما ترک لی اهلی، تو به اهل چی ترک کردی؟ ابوبکر میگه که الله و رسوله، الله و رسول رو ترک کردم. عمر میگه که همین روز من خواسته بودم که از ابوبکر پیش می آیم و از ابوبکر زیاد پول مال رو به خاطر نصرت دین میدیم، لیکن ابوبکر رو دیدم که از من پیش آمده است و تمام پول مال رو آورده است، من نصف پول مال رو آورده بودم. این فضیلت ابوبکر صدیق است. ابوبکر صدیق امام بودند در حالت مریض بودنی پیامبر، عمر دیگر صحابگان نبودند رضی الله عنهم. ابوبکر صدیق را پیامبر اختیار کردند در هجرت به جز دیگر از صحابگان. پس این است فضل صحابگان. اما بعضی ها میگن پروا ندارند در احترام صحابگان، در فضل اونها. پیامبر گفتن لا تسبوا اصحابی، صحابگان من را دشنام ندید. فإن أحدكم لو أنفق مثل أحد ذهبا لا يصل مد أحدهم أو نصفه. اگر یکی از شما به مانند کوه احد طلا را در راه الله صدقه بکنید، با یک کفی دست صدقه کرده که ابوبکر این صحابگان کردن برابر نمیشد. امروز اگر یک کسی 1000 تن، 100,000 تن، میلیارد تن صدقه کند، طلا را برآورد یک کفی خرما صدقه کرده ابوبکر صدیق نمیشد. چی رسد به اون صدقه‌ای که ابوبکر صدیق کرد؟ و عمر رضی الله عنه معروف است به اسلامش عزت، به اسلام آوردنش عزت به مسلمان ها آمد. عمر که فاروق است، فرق گذارنده بین حق و باطل است. عمر که لو سلك عمر فجا لسلك الشیطان فجا غیر فجی، اگر به یک راه قدم گذارند از همون راه شیطان میگریزد به دیگر راه. عمر که رضی الله عنه بسیار چیزهایی را که گفتند قرآن به همون گفته عمر موافقت نازل شد. نماز خواندن در مقام ابراهیم و مسئله حجابی که
عمر ابن الخطاب پیش از آیت نازل شدن میخواستند که حجاب بشود و پیامبر چندین بار پیشنهاد کرده بودند و غیره. این همه اولیا بودن عمر رضی الله عنه و افضل بودن عمر ابن الخطاب رضی الله عنه بعد از ابوبکر الصدیق رضی الله عنه است. ابوبکر صدیق 2.5 سال اگر حکومت کرده باشند، در وقت حکومت ابوبکر صدیق چقدر فتنه ها سرخم کرده شد و عمر ابن الخطاب این فتنه ها را سرخم و بعد از این اسلام را به فارس و به روم رسانید و منطقه من شما در همین وقت ها بعد از این سرشوی این وقت تمام مرکز فارس ایران شکست و ریخت شد. مجوسی ها را به زانو زنانیدند و البته که رومی ها را به زانو زنانیدند. عمر ابن الخطاب رضی الله عنه تقریبا 10 سال و زیاده که حکم کردند، یکی از عادلترین حاکم بعد از رسول الله و ابوبکر الصدیق رضی الله عنه در این عالم بودند. الله اکبر. اما بعض از جهلا رافضه که معلوم است کفار مشرکین است و بعضی از حنفی ها خودش را حنفی میگد، حنفی اثناعشری، حنفی شیعه معاب میاد، در حق اینها صحبت میکند. نگذارید، هیچ کسی حق ندارد که در حق اینها یک چیزی بگوید، شبهه بگوید. باید در وقتش داشته شود و خفه کرده شود. در دوامش میگه یا شعیب لا ينفعك ما كتبت حتى تقدم عثمان عليا على ما بعدهما. ای شعیب ابن حرب، به تو این نوشته هایی که من به تو گفتم نوشته فایده ندارد تا زمانی که عثمان و علی را از دیگرها پیش بگیری. گفتند عثمان و علی. اول عثمان است ذی النورین، داماد رسول الله، 2 دختری رسول الله را گرفتند. ذی النورین 2 دختر رسول الله را گرفتند، رقیه و زینب را، رقیه و ام کلثوم را. یکیش وفات کرد، دویمش را دادند و رسول الله گفتند که اگر من یک دختری دیگر می داشتم به تو می دادم. بعد از عمر امیر المؤمنین عثمان هستند رضی الله عنه. قرآن را جمع کردند، قرآن را رسانیدند. فتنه هایی که در مسئله اختلاف قرآن هر یک قوم داشت، این فتنه ها را نابود کردند. اما خوارج ها خروج کردند و عثمان را در خانه اشان به قتل رسانیدند. در بالای قرآن فتنه چیزی بد است که حتی در بالای قرآن به امیر المؤمنین صحابه رسول الله، یکی از مهاجرین اولین السابقین و داماد رسول الله که 2 دختری رسول الله گرفته است، خوارج ها گمراهیشون به این درجه رسید که گفتن که این گمراه است و در بالای قرآن قتل کردند. خوارج ها باز آمدند علی را قتل کردند و به معاویه هجوم کردند. پس خروج هم همین است. در بالای صحابگان 3 طایفه وجود دارد، یا که بگیم 2 طایفه وجود دارد. طایفه هایی که 3 طایفه هایی که رافضه هستند، علی را قبول دارند، فرزندان علی را قبول دارند، امام هایشان علی، حسن، بعد از این حسین را قبول میکنند، از فرزندان حسین علی ابن حسین و ابن علی و غیره میرود. اما فرزندهای حسن را قبول نکردند، برای که رافضه ها حسن را بد میبینند، زیرا که حسن رضی الله عنه را پیامبر گفتند هذا ابن من سید و سیصلح الله بی بین فئتین من المسلمین. انمی فرزند من سید است و روز بین 2 بزرگترین جماعت مسلمان ها را اصلاح میکند. در زمان حسن بعد از وفات علی، حسن 6 ماه خلیفه شدند برای مسلمان ها، لیکن عراق در دست حسن و شام در دست معاویه بود. برای اینکه امت را یک جا بکنند و اختلاف را نابود بکنند، حضرت حسن خلیفگی خودشون را از خلیفگی دست کشیدند، از امیری دست کشیدند، آمدند به معاویه بیعت کردند. حکومت اسلامی یک شد، اختلاف نابود شد، 2 دولت یک دولت شد. برای همین رافضه ها حسن را بد میبیند. امامتی از حسن نیست، امامتی رافضه ها از حسین است. بالاخره اول رافضه ها هست که غلو کردند. در زمان حضرت علی هم غلو کردند. حضرت علی را به سرداری عبدالله ابن سبیل یهودی حتی اله گفتند. حضرت علی اونها را مشرک گفتند، تکفیر کردند، جهلشون را عذر نگفتند و به اونها 3 روز وقت دادند که توبه بکنند. توبه نکردند، خندق را کافتند، چاه کافتند، یعنی یک چقوری بزرگی را کافتند، علاب را، آتش را افروختند، آتش را درگیراندند و به درون آتش اینها را انداختند و سوزانیدند. سبحان الله، چقدر مشرکین را بد میدیدند، جهل را عذر نگفتند، تعویل و نافهمی را عذر نگفتند.
انسان‌های جاهل هم در اینجا وجود داشت، از پیرانسالای اینها که نوشته نمیتونست، خوانده نمیتونست، فریب شده بود. و از جانب دیگر خوارج‌ها برآمدند و اولا در بین خوارج‌ها و در بین رافضه یگان نفر از صحابه وجود ندارد، نه در بین رافضه و نه در بین خوارج. رافضه وجود ندارد، در بین اینها یگان نفر از صحابه وجود ندارد. صحابه هم ضد رافضه و هم ضد شیعه و هم ضد رافضه هایی که به معنای شیعه و هم ضد خوارج بودند. در بین خوارج یگان نفر از صحابه نبودند. خوارج‌ها برآمدند، عثمان را تکفیر کردند و بعد از این علی رضی الله عنه را تکفیر کردند، معاویه را تکفیر کردند و بسیار از دیگر از صحابگان را تکفیر کردند و گفتند که اتقرب الی الله بقتل علی و معاویه، ما نزدیکی میکنیم به سوی الله به قتل علی و معاویه. برای همین ما به برادرها نصیحت میکنیم که برادرهای عزیز، گمراهی چیزی عجیب است، شبهه چیزی عجیب است. گمراهی اینقدر عجیب است که انسان گمراه گشته همین قدر باوری به گمراهی خود میکند که حتی صحابه که از جمله عشرة المبشره هست، الله از او راضی شد، پیامبر گفتن که جنتی است، همون میکشد و میگوید که من به الله به کشتن همون نزدیک میشم. امروز اگر اختلاف به وجود بیاد، امروز اگر عقیده خوارجی به وجود بیاد، ریزانیدن خون دیگر عادی است. برای من خودداری بکنید. لا تغلو فی دینکم، در دینتان غلو نکنید. غلو چیزی بد است، جهمی شدن هم چیزی بد است. همیشه در حالت احتیاط، همیشه در حالت مراقبت عقیدوی خود میسید. مراقبت میکنید خودتون رو که بناگاه به پیش رفته غلو هم نکنید و بناگاه به جهمی هم نگذارید. اگر سخت احتیاط کنید جهمی میشید، اگر سخت غیرت کنترل نکرده به پیش روید شما به جمله خوارج میشید. ما امروز جهمی ها را دیدیم که یقین دارد به حق بودن خودش، مسلمان کافر میگوید و کافر مشرک مسلمان میگد و خوارج ها را دیدیم که اینچنین مسلمان کافر میگد. از همین جهت گمراهی خیلی خطرناک است، احتیاط باشین. مذهب دوم اینو است. مذهب سوم این ناصبی ها هست که در حق صحابه جلیل نبیره پیامبر صلی الله علیه و حسین رضی الله عنه روزی قتل حسین را خرسندی میکنند. از یک طرف رافضه ها مثلا گریه میکنند، بلکه ما مذهب حق اهل سنت و الجماعه هستیم که مذهب چهارم میگن که میگوییم صحابگان افضل این امت هستند و افضلین اونها ابوبکر و عمر و عثمان و علی است و هر کسی که علی را از عثمان پیش میداند این یک گمراه است، از خری خانه‌اش هم گمراه تر است. بلکه اول ابوبکر، دوم عمر، سوم عثمان، چهارم علی است. علی امک بچه رسول الله، اولین پسر بچه که مسلمان شد و داماد رسول الله، اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم. ما همه اینها رو دوست می‌داریم و احترام میکنیم. بعد از این عشره مبشره که است، بعد از این اهل بدر، بعد از این بیعت الرضوان، بعد از این مهاجرین و انصاری که هستند بالعموم و بعد از این ایمان آورده ها، بعد از اینها انا همچنین ما اینها رو مرتبه گذاری میکنیم و دوستشون میداریم و دوست داشتن صحابگان رو از ایمان میدانیم. کسی که صحابگان رو دوست دارد این مؤمن است و مسلمان است و کسی که صحابگان رو بد بیند این بجز منافق کسی نیست، منافق است. بارک الله فیکم. مختصر همین است. در دوامش شعیب گفتند، شعیب ابن حرب، لا ينفعك ما كتبت لك حتى لا تشهد لأحد بجنة ولا نار إلا لعشرة الذين شهد لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وكلهم من قريش. ای شعیب ابن حرب، این نوشته های من به تو فایده ندارد تا همان زمانی که تو شهادت ندهی به جنت مگرم بجز به 10 نفر. یعنی تو فقط همین 10 نفر رو جنتی بگویی و به دوزخ هیچ کسی رو شهادت ندهی مگرم بجز همون کسایی که شهادت پیامبر صلی الله علیه و شهادت دادن. و این 10 نفری که پیامبر صلی الله علیه و از اهل جنت گفتند 10 یاری بیشتی، اینها همشون کی بودن؟ قریشی بودن. ابوبکر، عمر، عثمان، علی، عبدالرحمن بن عوف، طلحه، زبیر، سعد، سعید، عبادة بن جراح
اینها همشون اهلی 10 یاری بیشتی قریشی، همشون قریشی بودن. اما غیر از این با حدیث های است که پیامبر صلی الله علیه و آله به بعضی از کسها بشارت جنت دادند و به اهل بدر و غیره، لیکن 100% که ما میگیم اهل جنتی هستند انا همینا هستند، پیامبر خبر دادند. اما به هیچ کس به آتش جهنم دوزخی گفته نمیتوانی. به کیها؟ به کسانی که از اهل اسلام هستند. از اهل اسلام هستند، اگه گناه کردن این دوزخی شد و فوت کرد نمیگه. لیکن مشرکایی که تو دیدی که در حالت شرک است، این مسئله دیگر است. گفته سفیان ثوری به مشرکایی که به دین اسلام داخل نشدن یا که خودشون در دین اسلام میگن مشرک هستند، ما یقین میکنیم که در حالت شرک وفات کرد دوزخی جهنمی است. کسی که به این شک میکند کافر میشود، زیرا که الله مشرک را نمیبخشد. کسی بگوید که مشرک هم ما دوزخی گفته نمیتونیم، یک روز به جنت میدارد، اعوذ بالله. به همه آیات های قرآن که در مسئله مشرک آمده است که انه من یشرک بالله فقد حرم الله علیه الجنه، و الله حتی پیامبر و دیگر رسول را گفت اوحی الیک و الی الذین من قبلک لئن اشرکت لیحبطن عملک ان الله لا یغفر یشرک به، و دیگر آیات هایی که همیش دلالت میکرد که کسی که در حالت شرک و کفر اکبر واقع وفات کرد بخشیده نمیشد، ابدالابد جهنمی است. به این نباید ما شک بکنیم. کسی به این شک میکند کافر است. سخن سفیان ثوری درباره کسایی هست که از این امت هستند، گناه کردند، کمبودی دارند، شهادت به دوزخ هیچ کس داده نمیتواند. شهادت به دوزخ ما کسی را میدهیم که دیدیم که کافر و مشرک وفات کرد. شک نمیکنیم. کسی که در حالت کفر اکبر شرک اکبر مرد جهنمی است، به این شک نیست. و کسی که در حالت ایمان و توحید مرد ان شاء الله جنتی است. ما میگیم ان شاء الله جنتی است. و در این مسئله یک مسئله بزرگ ذکر شده است، لیکن این عقیده اهل سنت است. اما میگیم که 10 یار بیشتر 100% جنتی است، زیرا که وعده رسول الله است. و ما ينطق عن الهوى، رسول الله از هوای هوسشون گپ نمیزنه. این هو الا وحی یوحى، مگر اینکه وحی که از جانب الله وحی شد. در دوامش سفیان الثوری گفتند یا شعیب ابن حرب، ای شعیب ابن حرب، لا ينفعك ما كتبت لك حتى ترى المسح على الخفين دون خلعهما اعدل عندك من غسل قدميك. ای شعیب ابن حرب، این نوشته های من به تو فایده نمیدهد. فایده نمیدهد همه این چیزهایی که عقیده هایی که نوشتی، مگرم اعتقاد داشته باشی که مسح کشیدن به بالای 2 مسی جایز است و مسح کشیدن به بالای مسی این بهتر است، افضل است. و مسح کشیدن به بالای مسی در همین حال است که شما مسی رو نکشیده به بالایش مسح میکشید. اعدل عندك من غسل قدمیک، وقتی که در پایت مسی هست، مسی رو نکشیده مسح کشیدن رو بهتر و افضلتر دانی از کشیده شوشتنش. شما بگویید که چرا سفیان الثوری در مسائل اعتقاد این مسئله رو داخل کردن. بله این مسئله ببینید، مسئله مسح کشیدن به بالای مسی، این مسئله فقه است. لیکن اعتقاد کردن که جایز است یا نیست مسح کشیدن به بالای خفین به مسئله اعتقادی است. سلف صالح اهل بدعت رو میگفتند که هر کسی که به بالای مسی مسح کشیدن رو جایز نیست گوید، یا که گوید که شستن بهتر از مسح کشیدن گوید، یا که مسح کشیدن کراهیت دارد گوید، میگفتند که انمین اهل بدعت است، اعتقادش خراب است. خوب دقت بدید. حتی اهل بدعت و اهل سنت رو از همین جدا میگذاشتند، زیرا یک ایده در زمان سلف برآمدند که گفتند که مسح اگر در پایت مسی پوشیده باشی هم کشی مسی رو از پایت بیرون بکنی و پایت رو بشویی بهتر و افضل است. گفتند سلف صالح گفتند که این سخن غلط است و سخن اهل بدعت است، بلکه وقتی که مسیت شرعاً در پایت هست، مسی یگون مشکلی ندارد. در پای تو در حالتی که وضو داشتی به پایت مسی کشیدی، مسی پوشیدی خفین رو، وقتی که وضویت شکست، مسح کشیدن به بالای مسی بهتر است از کشیده پایت رو شستن. ببینید از کشیده شستن پای مسی رو مسح کشیدن بهتر است.
امروز هم اینچنین اهل بدعت وجود دارد که میگه که شستن بهتر از مس کشیدن به بالای مسی است. نه، حدیث وجود دارد پیامبر صلی الله علیه و سلم در پایشان مسی داشتند. یکی از صحابه میگن که فنهضت، ما خم شدن لانزع خفی، خم شدم که همون مسیحی که در پای پیامبر از خفین کشم. پیامبر گفتن که دعه، ترک کن، مسیح پای مرا نکش، دع گفتن، زیرا که من در حالت پاک وضو داشتم پوشیده بودم گفتند و مس کشیدن. اگر شستن بهتر می بود از مس کشیدن، پیامبر میکشیدن پاشونو میشستن. و بعضی کسایی که خود از اهل سنت میگن و بعضی از متعصبان مذهب در مذهب ابو حنیفه هم، خود ابو حنیفه همین عقیده رو داشتن که مس کشیدن به مسی بهتر است از شستنش، در حالتی که همون قاعده و قانون و شرط و شروطی که مسی وجود داشته باشد. اما یک ایده از مذهبی هایی که تعصب کردن در مذهب حنفی از خودشون قاعده برآوردن که نه، به مسی مس کشیدن گفتن مکروه است. برای همین اعتقاد کردن بعضی از مذهبی ها که خصوص مذهبی های حنفی خود ساخته، کسی که به مسی مسح کشیده باشد اگر امام شود از عقبش نماز خواندن گفتن مکروه است، زیرا که به مسی مسح کشیده است. و باید اگر دو انسان باشد، یک انسانی که مسی مسح کشید و یک انسانی که پایش شسته شده است، پای شسته رو بگذرانید گفتند. این فرق گذاری باطل است، این بدعت است. بلکه کسی که پایش رو شست و کسی که مسی دارد هر دوش برابر است، هر دوش یک حکم برابری دارد. کسی که مسی پوشیده رو پست میگیرد این اهل بدعت و گمراه بیش نیست. اما رافضه وجود دارد. رافضه ها خودش رو ببینید به امت پیامبر نسبت میدهد، مخالفت پیامبر صلی الله علیه و سلم در عقیده کرد و این مسئله مسیح هیچ باکی ندارد. رافضه وقتی که کافر مشرک است ما نباید مسئله اختلافی فقهی اونها رو بگوییم، لیکن بیاید من باب معلومات میگوییم که رافضه ها اصلا مسی پوشیدن و مس کشیدن به مسی را بدعت میگوید، گمراهی میگوید و میگوید که هر کسی که به بالای مسی مس کشد نماز خوند نمازش باطل است. میگد چخل مس کشید؟ میگد که اول مسی تا کش، جورب رو کش، پایپوک رو کش، به پای لوچ، به بالای پای لوچ مس کش. میگد اهل سنت میگن که نه، وقتی که همه چیز کشیدی بیشو، وقتی که مسی داری نکش، به بالایش مس کش. چرا؟ برای اینکه پیامبر همین رو گفتن، برای اینکه این دین عقل نیست، دین عقلی من تو فکری من تو نه، این دین از جانب الله است. حضرت علی رضی الله عنه میگن که لو كان الدين بالرأي لكان المسح على اسفل الخفين اولى باعلى من اعلى. اگر دین برای به عقل به فکر و اجتهاد من شما می بود، مس کشیدن به زیر پا افضلتر از بالای پا بود. لیکن دین برای به عقل من تو نیست، دین به همون نشان داد الله رسول است. رسول الله انا من منهج رو گفتن نمین است خفین. و یکی از مذهب ثوری همین است که مثلا مذهب حنفی جمهور علما میگویند که اگر همون مسیحی که در پای شما است، جوربی که در پای شما است، اگر 2 انگشت یا 3 انگشت دریده باشد میگن مس کشیدن درست نیست. میگن بله، جمهور علما میگن. سفیان ثوری میگه که اگر مسی شما بسیار دریده باشد هم مس کشید، نمازتون نماز است. و انمین قول راجح است. قول سفیان ثوری، مذهب سفیان ثوری در این مذهب راجح است. و کسایی گفتن که 3 شب و 3 روز و مذهب سفیان ثوری زیادتر است. مذهب ابن حزم و ثوری قول راجح زیادتر باشد هم باکی ندارد. اگر در مسافرت از 3 شب و 3 روز زیادتر باشد هم باکی ندارد. اما در مقیم البته 1 شب و 1 روز است. و نه فقط مسی که به چرم است، جورب هم به بالایش مس کشیده میشد. جورب کسی که این کار کند این هم از اهل بدعت است. بارک الله فیکم. در دوامش گفتن که یا شعیب بن حرب ولا ينفعك ما كتبت حتى يكون إخفاء بسم الله الرحمن الرحيم في الصلاة أفضل عندك من أن تجهر بهما. ای شعیب بن حرب شاگردم گفتند به تو فایده نمیدهد این چیزهای نوشته ات مگرم همان زمانی که بسم الله الرحمن الرحیم را پیش از سوره فاتحه در نماز پست گفتن در نزد تو افضل باشد
از بلند گفتنش. و در اینجا ما به شما میگیم که در مسئله بسم الله الرحمن الرحیم در نماز، وقتی که نماز میگید سبحانك اللهم بحمدک و تبارک اسمک تعالی جدک و لا اله غیرک شروع کردید یا دعاهای دیگری استفتاح رو خوندید و بعد از این اعوذ بالله من الشیطان الرجیم پس گفته میشد به اتفاق همه علما، حتی به اجماع همه علما. اما بسم الله الرحمن الرحیم پیش از سوره فاتحه اختلاف به وجود آمد. مذهب شافعی، یک از علمای سلف محمد ابن ادریس شافعی رحمه الله، تولد شده 150 هجری وفات کرده 204 هجری، میگویند که بسم الله الرحمن الرحیم رو باید بلند بگویی پیش از سوره فاتحه در نمازهایی که بلند خونده میشد، بنابراین نماز فجر، مغرب و عشا در 2 رکعت اولش در نمازهایی که بلند میخواند باید امام یا انسان در حالت قرائت بلند کردن بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین گفته قرائت رو بلند کنند دیگه. و همین سنت میگه و بعض از روایت ها رو میارند. اما قول جمهور علما از حنفی، مالکی و از حنبلی و مذهب سفیان الثوری، کبار همه امام ها، 4 مذهب از در زیر سفیان الثوری میسن. سفیان الثوری از اونها بزرگتر هستند. سفیان الثوری میگن که همان وقت ایمانت خوب میشود این نوشته به تو فایده میتید که بسم الله الرحمن الرحیم پست گفتن رو افضل دانی از بلند گفتن. کسی که در نمازش بسم الله الرحمن الرحیم رو بلند میگه نماز فاسد نمیشه، لیکن خطا کرد، حتی بعضی از علما میگن بدعت کرد اگر قول حق رو شنیده باشد. بسم الله الرحمن الرحیم رو پست گفتنش سنت رسول الله است. روایت از متفق علیه که صحابه روایت میکنند که صلیت خلف رسول الله ثم ابو بکر ثم عمر ثم عثمان، در پشت رسول الله نماز خواندم، در پشت ابو بکر و عمر و عثمان نماز خواندم که یگان نفر از اونها لا یجهر احدهم بسم الله الرحمن الرحیم، بسم الله الرحمن الرحیم رو یگان نفر از اینها در نماز بلند نمیگفتن، پست میگفتن. و این است مذهب اهل سنت و جماعت. مذهب امام شافعی در اینجا ضعیف است. قول صحیح قول سفیان الثوری، ابو حنیفه، مالک، یک روایت از احمد بن حنبل است. بارک الله فیکم. با همین این حلقه رو به پایان میرسانیم و باذن الله سبحانه و تعالی در حلقه آینده باقی مانده اعتقاد سفیان ثوری رو که در مسئله قدر است. قدر معروف است که کمی طولانی است، لیکن ما حرکت میکنیم که خیلی در حالت مختصر به شما فهمونیم که فهمید. ان شاء الله باقی مانده مسائل قدر، حکم قدری ها و غیر مسائل قدر رو به شما بیان میکنیم. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.